سلام، چطورین؟ چه خبرا؟ تصمیم گرفتم که یکم کارامو ردیف کنم، بیشتر براتون ویدیو بذارم. الان تازه از سر کار اومدم دیگه، گفتم بیام و یکم با هم گپ بزنیم. توی این ویدیو قراره به سوالتون در مورد اینکه آقا ترکیه یا نجات پرست هستن نیستن، چطورین اصلا، مثلا از اینکه ما اینجا زندگی میکنیم به عنوان یه خارجی با ما چجوری برخورد میکنن، مثلا حسمون چیه، چطوریه، چه چیزایی اینجا رو مخمون میره و اینا. یه عالمه باهاتون حرف بزنم. تو هم بشین و تا آخر ویدیو رو تماشا کن، لایک و سابسکرایب یادت نره. اگه نظری هم در این مورد داری خوشحال میشم که توی کامنت نظرتو بذاری. پس بزن بریم. اول از همه بدونید که من دارم راجع به یعنی نظرم رو طبق تجربه زندگی توی ازمیر میدم و قطعا کسایی که توی شهرهای دیگه ترکیه زندگی میکنن مثل استانبول، آنکارا، آنتالیا حتما نظر متفاوتی دارن، چون حتما تجربه متفاوتی دارم. پس من دارم راجع به تجربه خودم، نظر شخصی خودم توی ازمیر صحبت میکنم. این از این. خب اینکه واقعا توی مردم ترکیه چه عکس‌العملی نشون میدن در مورد خارجی، اصلا چه تفکری دارن، چیزی که من توی این 6 سال متوجه شدم اینه که کلا ترکیه، مردم ترکیه به چند دلیل از اینکه خارجی بیاد توی کشورشون خوششون نمیاد. اولا که من فکر میکنم تو شهرهایی مثل استانبول بودن توریست یه جورایی اشباح شده. خب واسه همین دیگه مثلا یه جورایی زده شدن از اینکه این همه خارجی بیاد توی کشورشون. دوما که یه تصور غلطی دارن که فکر میکنن گرونی، مثلا گرونیایی که اتفاق میفته دلیلش وجود خارجی است. مثلا به خاطر جنگ اوکراین و روسیه که اتفاق افتاد، چون خیلی روسی و اوکراینی اومدن خونه خریدن، سال قبلش هم میگفتن ایرانیا بیشترین خونه رو خریدن، فکر میکنن چون اینا میان اینجا پول خرج میکنن خونه میخرن و اینا دارن گرونش میکنن. این تصورم باعث میشه که خوششون نیاد که خارجی بیاد اینجا. سوم این که توی ترکیه به خاطر اینکه ترکیه اومد سوریه‌ای‌ها رو پذیرفت، اینجا دید خوبی نسبت به خارجیان ندارن. ببین وقتی میگم خارجی صرفا منظورم ایرانی نیست، خب کلا دارم میگم. حالا اینا وقتی که سوریه‌ای‌ها اومدن اینجا به خاطر جنگ، خب اینا یه سری مزایا داشتن، میتونستن کار کنن، یعنی خیلیشون شهروند شدن. حالا یعنی یه سری امکانات دولت به اینا داد. خب مردم ترکیه در این مورد اطلاع نداشتن که مثلا الان فکر میکردن که الان به جز مثلا اگه ایرانی هم میاد همینطوریه. خب بعد از اینکه این خیلی زیاد شد، حجم ایرانیا زیاد شد، حجم سوریه اوکراینیا زیاد شد، اینا براشون جا افتاد که اوکی درسته شما مثلا دوست ندارید که مثلا میگم خارجی ها اینجا باشن، ولی هر خارجی شرایطش متفاوته. به عنوان ایرانی ما اگه اینجاییم به این معنی نیست که ما میتونیم کار کنیم یا داریم از خدمات پزشکی دولت استفاده میکنیم. خب ولی به خاطر اینکه سوریه‌ای‌ها داشتن از این خدمات و امکانات استفاده میکردن، خب ترکیه همیشه، مردم ترکیه همیشه راجع به این موضوع شاکی بودن که چرا مثلا باید این چیزی که حق شهروند ماه چرا مثلا باید یکی دیگه داشته باشدش و اینا. مثلا کاری به درست و غلطشو ندارم، من دارم فرضیه‌ای که شنیدم دارم مطرح میکنم. پس به خاطر این چند تا دلیل کلا از اینکه خارجی بیاد تو کشورشون زیاد مثلا خب دوست ندارم. خب یعنی دلایلی که مطرح میکنم. حالا برخوردشون به طور کلی چیه؟ ببین من میخوام تجربه خودم رو تو ازمیر بگم. ازمیریا کلا با خارجی‌ها خیلی بهتر رفتار میکنن تا شهرهای دیگه. یعنی مثلا من تجربه‌ای میشنوم از آدمایی که دارن توی مثلا استانبول یا آنکارا زندگی میکنن که اصلا من حتی یک بارم اینجا باش برخورد نکردم، چه بخواد یعنی نشنیدم چه برسه که بخوام خودم همچین تجربه‌ای داشته باشم. وقتی میگم ازمیریا برخورد خوبی دارن، منظورم اینه شما اگه کار اداری داشته باشی کارتو راه میندازن، جای عمومی بری، جایی مثلا شما احساس این نمی‌کنی که الان خارجی غریبه‌ای، حس بد بهت دست نمیده. و چه بسا که جاهایی هست که وقتی متوجه میشن که شما خارجی، خیلی باهات بهتر رفتار میکنن و بهت کمک میکنن که کارت مثلا راه بیفته. خب
البته ببینید میدونم این مسائل وجود داره که مثلا جایی که بفهمن تو خارجی ممکنه باید گرونتر حساب کنن. آره این واقعا یه چیز رو مخیه که پیش میاد و اینا، ولی وقتی دیگه چند سال اینجا زندگی میکنی زبونشون رو یاد میگیری واقعا اونا تو رو از خودشون میدن. و یه چیزی هم بهتون بگم، اون کسی که اون کارو میکنه فرق نمیکنه که اون آدم روبروش کی باشه، ممکنه با خود ترکم اون کار مثلا اون کار رو انجام بده. مثلا یه نمونه بخوام بهتون بگم، الان ترکا وقتی میرن کوشاداسی و آنتالیا همش شاکیان به خاطر اینکه تمام قیمت‌های اونجا به یورو و دلاره، یعنی اون کارو هم با خود ترکا هم انجام میدن. خب پس یعنی اینو در نظر بگیرید، ربطی به خارجی و غیر خارجی نداره اون کاریو که انجام میدن. پس این قضیه این که نژاد پرست هستن یا نیستن واقعا به اون شکل که شما فکر کنین نیست. به اون دلایلی که اول گفتم این دیدگاه وجود داره، اونم نه همه جا، نه با همه کس. خب نه با همه خارجی‌ها، کاملا یه چیز متفاوتیه. مثلا خب ما الان تو مدرسه یه عالمه دانش آموز خارجی داریم، از قزاقستان داریم، از عربستان داریم، از روسیه داریم، از اوکراین داریم و اینا سال‌هاست دارن اینجا کار میکنن و اصلا همچین حسی رو نمیگیرن که الان دارن مثلا حس خارجی بودن یا معذب بشن یا و زمانی که متوجه میشن، یعنی میدونن که این آدم خارجی، این دانش آموز خارجی، خیلی بیشتر بهش کمک میکنن، هم از طرف معلم هم از طرف بچه ها. خب مثلا من اگه بخوام تجربه شخصی خودم رو بگم، مثلا الان حتما دوستای ترکم هم دارن اینو میبینن. خب من واقعا دوستای ترک خوبی دارم که یک عالمه به من کمک کردن، کمک های بزرگ که تأثیر گذار بوده توی زندگی من. مثلا ما همسایه های ترک داریم که خیلی روابط خوبی باشون داریم، کاری به کار هم نداریم، مشکلی نداریم، ما اونا رو میشه، یعنی اصلا این حس به من داده نشده که من دارم به عنوان یه خارجی دارم اینجا زندگی میکنم. حتما کسایی هستن که ممکن در این مورد تجربه بدی داشته باشن. اگه شما ترکیه زندگی میکنید و تجربه در این مورد دارید، شما بیان نظرتون رو بذارید که واقعا اینطوریه که مثلا این اندازه که میگن نژاد پرستی توی ترکیه است و اینا هست یا نیست یا چطوریه. این از این. یه چیز دیگه که اینجا خیلی به عنوان یه ایرانی رو مخ من میره اینه که خیلی از آدمای ترکیه اصلا شناختی در مورد ایران ندارن. خب یعنی اصلا نمیدونن اونجا چه جوریه، میدونن که مثلا همسایه است و اینا، ولی اصلا نمیدونن چه جور کشوریه. خب واسه همین دید خوبی نسبت به ایران ندارن. مثلا چه میدونم، فکر میکنن که الان اونجا همه حجابای سفت و سخت دارن. مثلا بعضی وقتا مثلا همکارم میگفت من خیلی دوست دارم ایرانو ببینم ولی میترسم. بهش گفتم چرا میترسی؟ فکر میکرد که الان بره مثلا ممکنه بگیرنش. بهش گفتم مثلا همچین چیزی نیست، اصلا اینطوری نیست، اصلا چرا همچین وجهی داری و اینا. یعنی دیدگاهش یه دیدگاهی بود که مثلا فکر میکرد ما الان تو ایران همه وحشت زده دارن زندگی میکنن، یا اصلا فکر میکنن که خیلی سطح رفاهی پایینه، یا فکر میکنن خیلی ما آدمای فقیری هستیم و اینا. یه دید اینطوری دارن. خب که من همیشه وقتی برخورد میکنم که زیادم برخورد میکنم به واسطه کارم، که هم من با خانواده های با عالم خانواده در ارتباطم، هم با یه عالم همکار در ارتباطم، هم با یه عالم دانش آموز در ارتباطم، من کامل بهشون توضیح بدم. و حتی با کسایی که صمیمی میشم اولین کاری که میکنم اینه که اونا رو دعوت میکنم خونمون، راجع به فرهنگ ایرانی بهشون توضیح میدم، غذاهای ایرانی درست میکنم، شیرینی ایرانی درست میکنم و یوتیوب رو باز میکنم، تهران، شیراز، تبریز، اینا رو بهشون میدم. یوتیوبرای ترکی رو نشون میدم بهشون که ترکن، هم زبان خودشونن اما رفتن ایران رو دیدن، راجع به ایران دارن توضیح میدن. تا جایی که بتونم مثلا توضیح میدم که نه اینطوری نیست که شما فکر میکنین، و کامل دیدشون در این مورد عوض میشه. پس این که مثلا ترک ها چه دیدی در مورد ایران دارن، برا من یکم ناراحت کننده بود اوایل، ولی فکر کردم چه کاری ازم برمیاد که این کار رو انجام دادم. هنوزم تا هنوز اگه کسی حرف میزنه من سعی میکنم که کالچر ایرانی رو بهش توضیح بدم که چطوریه، ولی خب ناگفته نماند که متاسفانه به خاطر یه سری رفتارهای بدی که ایرانی‌ها میکنن اینجا، که فقط شامل ایرانی‌ها نیست، همه جا خوب و بد داره، مخصوصا تو شهرهای بزرگتر،
خب آره وجهه ایرانیا یه جورایی خراب شده، ولی بازم میگم توی ازمیر واقعا اینطوری نیست، چون تعداد ایرانیا خیلی کمه، کلا تعداد خارجیای ازمیر خیلی کم. این در مورد این قضیه. چیز دیگه ای که مثلا اینجا بامزه است، اذیت کننده نیست، این تفاوت فرهنگی است که همیشه به چشم من میاد. کالچر مردم ترکیه اینجوریه که یه چیزی رو خودشون میگن آبارتی، یعنی آبارت یعنی یه چیزی رو خیلی شلوغ کار میکنن. مثلا یه اتفاقی که توی ایران میفته ما خبرشو توی ترکیه بیشتر به گوشمون میخوره، انقدر که ترکیه پوشش میده و گسترده و خیلی شلوغ‌کاری میکنه و اینا. مثلا یه اتفاقی که توی ایران میفته، ما تا میریم مدرسه تمام همکارا اون روز عکس‌العمل نشون میدن، مثلا رئیسی که فوت شده بود همه با ما تسلیت میگفتن و اینا. خیلی مسائل این شکلی و خیلی اینجا اخباراشون بولد میکنن. بعد به اون قضیه که میرسه، مثلا به این داستانا که میرسه اخبار و اینا، مثلا من بهشون توضیح میدم که اصلا اینطوری نیست. مثلا فکر میکنن که الان خانواده های ما تو ایران تحت یه فشاری دارن زندگی میکنن و اینا، که من بهشون توضیح میدم که نه اینطوری نیست، این اخبار و اطلاعاتیه که شما اینجا خیلی به شکل دیگه. مثلا میخوام بگم که چقدر سوشیال مدیا تاثیرگذاره مثلا واسه کسایی که مثلا ایرانو نمیبینن. خلاصه این قضیه، این که مثلا من اومدم تا جایی که میتونستم که این کارو کردم که نشون بدم فرهنگ ایرانی، کالچر ایرانی چه شکلیه. شما میتونید برید، خیلی جای قشنگیه، خیلی تنوع داره از نظر آب و هوایی، از نظر غذایی، از نظر فرهنگی. حتی بهشون میگم شما چون زبانتون ترکیه میتونید برید شهرهای ما که زبان ترکی صحبت میکنن، میتونید اونجا مثلا حتی راحت ارتباط بگیرین. و حتی بعضیشون نمیدونن که ما شهرهایی داریم که زبان ترکی صحبت کنن. البته خیلی هم هستن که به ایران رفت و آمد میکنن، اصلا وصلت کردن، یا زن ایرانی کردن یا زن ایرانی گرفتن، یا مثلا با مرد ایرانی ازدواج کردن و اینا. این قضیه هم هست، یعنی اینطوری هم هست، اینجوری نیست که هیچ کس ندونه. چیز دیگه ای که ممکنه اینجا اذیتتون کنه اختلاف فرهنگی. ببینید این اختلاف فرهنگی میگم، اصلا منظورم این نیست که یکی با فرهنگی یکی بی فرهنگی. این اختلاف فرهنگی وجود داره، نه تو ترکیه، هر جای دیگه ای که آدما میرن انتخاب میکنن برای زندگی وجود. فقط من نمیدونم چرا ترکیه رو انقدر بولدش میکنن. بعضیا نمیدونم مثلا چه سودی میبرن که تا اسم ترکیه میاد سری میگن آی اینجوریان، آی مردمش اونجا همونطوری، که به نظر من اصلا کار درست نیست. خوبه که آدم اول عیب خودش رو ببینه، بعد بیاد راجع به بقیه اظهار نظر کنه. مثلا آره اینجا خیلی زیاد سیگار میکشن و حتی بعضی وقتا بهداشت سیگار کشیدن هم رعایت نمیکنن. مثلا ممکنه تو جای بسته باشه، مثلا یه جایی باشه که مثلا طرف خوشش نیاد بوی سیگار رو حس کنه ولی بکشن، ولی این جزء فرهنگ خودشونه که مثلا با این قضیه مشکلی ندارن که طرف مثلا همش سیگار بکشه و اینا. اصلا یه چیز اوکیه کاملا. حالا از نظر ما این قضیه خوب نیست یا آزارمون میده، اوکی این نظر ماه، ولی خب اینطوریه. یعنی یه قضیه دیگه هم که هست، خیلی زیاد آشغال میریزن، خیلی زیاد، یعنی مخصوصا پوست تخمه رو که اصلا آشغال نمیدونن. ولی خب اینم در نظر بگیرید. مثلا اگه بخوام با ایران مقایسه کنم، من دو سال و نیم پیش که اومدم ایران رفتم ساحل مطلقو، انقدر کثیف بود که اصلا آدم نمیتونست بمونه و اینا. ما هم دست کمی از این قضیه نداریم. فقط فکر میکنم ما زودتر یاد گرفتیم که اینو مثلا خودمون رعایت کنیم. اینجا هنوز احتیاج داره که مثلا این قضیه بیشتر روش کار بشه، ولی خب اینم ممکنه تو جزو چیزایی باشه که روی مختون بره. بقیه چیزایی هم که در مورد اختلاف فرهنگی و نژاد پرستی و اینجور چیزا که میپرسید، ببین خیلی بستگی به روحیتون داره. اگه شما آدمی باشید که یه سره بخواین ایراد بگیرید و اینا بره رو مختون، واقعا هستم، من واقعا کسی میشناسم که به خاطر این چیزا برگشته ایران، مثلا چه میدونم فلان اخلاق ترکیه رفته رو خوش. مثلا اینجا یه اخلاقی دارن، همه چی رو میپرسن. خب ببینید این اصلا اسمش فضولی نیست، این جزء کالچرشونه، یعنی در مقابل شما انجام نمیدن، در مقابل خودشون هم انجام میدن. خب یه چیز کاملا عادیه. میدونید چی میگم؟ حالا ما چون خارجی واسه اونا جذابتریم، خب ممکنه بیشتر مثلا سوال بپرسن و اینا، ولی مثلا طرف هست اصلا با این قضیه هیچ جوره کنار نمیاد. خب ببین وقتی شما مهاجرت میکنید به یه جایی، اینو باید در نظر بگیرید که
اینجوری نیست که شما 100% از همه جای اون همه چیز اون کشور خوشتون میاد. بالاخره یه سری این اخلاقیات اینطوری هم وجود داره. ولی من خودم شخصا اگه بخوام در مورد آدمایی که اینجا یعنی ترکیه دارم باشون زندگی میکنن نظر بدم، انقدر که من یعنی مقدار تجربه خوبم خیلی بیشتر از تجربه بدمه، مخصوصا توی راه اندازی کارهای اداری خیلی کمک میکنن. یعنی مثلا تا میخوای یه فرم پر کنی و اینا بفهمن مثلا نمیدونی، کامل دستتو میگیرن. یا مثلا تجربه‌ام با همسایه ها مشکلی ندارم، با همکارا. حالا محیط کار زیاد نمیشه راجبش هستن، حالا یه ویدیو در مورد کار و اینا کلا میسازم که اصلا محیط کار تو ترکیه چه شکلیه و اینا. ولی من دوستای خوبی دارم از همون محیط کارم که الان 5-6 ساله باشون دوستم. حتی انقدر که من روابطم با ترکا دوام داره، با ایرانی‌ها متاسفانه نداشته. و یه اخلاق خوبی که دارن، سخت نمیگیرن کلا. خیلی آدم خیلی راحتیم. یعنی الان اگه بهش زنگ بزنی بگه بیا خونه ما، اون اگه بخواد میاد، اگه نمیخوادم نمیاد. خب یعنی اینجوری نیست که بگی تعارف میکنی، حالا تعارف کردن بعد طرف پاشه بیاد بگی آی اومد چرا خسته شدم و اینجور داستانا اصلا نداریم. یا اینکه مثلا که با قرار میذارن بری بیرون، مثلا ازت درخواست میکنن اگه بخوای میری، اگه نمیخوای نمیری و اصلا هم ناراحتی نمیشه. کلا خیلی راحت میگیرن، اصلا سخت نمیگیرن. واسه همین ارتباط گرفتن باشون راحت تره، معذبت نمیکنه. راحت میتونی نظر و سلیقه خودتو در نظر بگیری. خلاصه این بود نظر من در مورد اینکه نژاد پرستی چطوریه، روابطشون با ما ایرانی‌ها چطوریه، خوبه بده چه شکلیه. نظر شخصیمو دادم. میکروفونم دیگه شارژش تموم شد. ویدیو بیش از این طولانی نمی‌کنم. تو هم اگه نظری، تجربه‌ای، حرفی، پیشنهادی داری حتما توی کامنت ها برام بذار. به امید موفقیت تک تکتون. مرسی که تا آخر ویدیو اومدی. شاد باشید و خدا نگهدار.